میخوایم اختصاصا در مورد قوانین مرتبط با تبلیغات و محتوای مناسب تبلیغ که تاثیر مهمی هم روی درآمدمون داره صحبت کنیم. اول بیایید بررسی کنیم و ببینیم که یوتیوب چند مدل تبلیغ داره. اولیش میشه تبلیغات پیش از ویدیو که این تبلیغات قبل از شروع ویدیو پخش میشن و ممکنه اسکیپ پذیر باشن، یعنی بتونید ردشون کنید، یا ممکنه اسکیپ پذیر نباشن. مورد بعدی تبلیغات اسکیپ پذیر یا اسکیپبل ادز. این نوع تبلیغ بعد از 5 ثانیه قابل رد شدنه و مخاطب میتونه تصمیم بگیره که ادامه تبلیغ رو ببینه یا ردش کنه. برای کسب درآمد حتی اگر بیننده تبلیغ رو رد یا اسکیپ کنه یه مقدار کمی پول میگیری، ولی اگر کامل ببینه درآمد بیشتری به تعلق میگیره. مورد بعدی تبلیغات غیر اسکیپ پذیر یا نان اسکیپبل ادز. این تبلیغا رو نمیشه رد کرد و بیننده باید کامل ببینه. معمولا هم بین 10 تا 15 ثانیه طول میکشه. چون بیننده باید کامل ببینه پس پول بیشتری هم پرداخت میشه. مورد دوم از تبلیغات میان ویدیو یا مید رول ادز. این نوع تبلیغات وسط ویدیوهای طولانی که معمولا بیشتر از 8 دقیقه باشن نمایش داده میشه، مثل تبلیغات تلویزیونی که وسط برنامه‌ها پخش میشن. تو اینجا هم یوتیوب بین ویدیو چند ثانیه تبلیغ نشون میده. این نوع تبلیغات خیلی درآمدزاین چون بیننده ها معمولا دوست دارن ادامه ویدیو رو ببینن و نمیخوان وسط ویدیو متوقف بشن. مورد سوم از تبلیغات بعد از ویدیو یا پست رول ادز. این تبلیغات بعد از پایان ویدیو پخش میشه و معمولا تاثیر کمتری داره چون خیلی از مخاطبا ممکنه بعد از پایان ویدیو صفحه رو ببندن، اما بازم یه راه کسب درآمد محسوب میشه. مورد چهارم تبلیغات بنری یا اوورلی ادز. این تبلیغات به شکل یک بنر کوچیک روی ویدیو ظاهر میشه. معمولا توی پایین ویدیو یه نوار کوچیک میاد که حاوی تبلیغه. این تبلیغات خیلی مزاحم بیننده نیستن و مخاطب میتونه اونا رو ببنده. درآمد اینو تبلیغات کمتره، اما چون مزاحمت ایجاد نمیکنه اغلب سازنده ها ازش استفاده میکنن. مورد پنجم کارت های تبلیغاتی یا اسپانسرد کارتز. این کارت ها اطلاعات مربوط به تبلیغ رو به صورت کارت های کوچیک توی ویدیو نشون میدن. مثلا ممکنه لینک خرید یک محصول یا اطلاعات بیشتری درباره یک موضوعی باشه که توی ویدیو مطرح شده و مخاطب میتونه روی این کارت ها کلیک کنه تا اطلاعات بیشتری بگیره. مورد ششم از تبلیغات بامپری یا بامپر ادز. این تبلیغات خیلی کوتاهن و فقط 6 ثانیه طول میکشن. قابل رد کردن نیستن و بیننده باید کامل ببینه. چون خیلی کوتاهن نمیتونن خیلی از محتوا رو توضیح بدن، اما چون نمیشه ردشون کرد تضمین میکنن که همه بیننده ها اونا رو میبینن. مورد هفتم از تبلیغات کشوی یا دیسپلی ادز. این تبلیغات خارج از خود ویدیو در سمت راست صفحه نشون داده میشن و مخصوص دسکتاپن و توی موبایل نشون داده نمیشن. بیننده ها میتونن روش کلیک کنن و به صفحه تبلیغ برن. یوتیوب برای راحت تر شدن کار سازنده ها انتخاب فرمت تبلیغ برای هر محتوا رو برداشته. حالا وقتی تو تبلیغات رو روشن میکنی خودش تصمیم میگیره که کدوم تبلیغ ها رو بذاره. بهترین راه اینه که همه تبلیغات رو روشن کنی تا پول بیشتری هم بتونی در بیاری. اما به عنوان سازنده اگر ویدیوهای بیشتر از 8 دقیقه داری میتونی به صورت دستی به یوتیوب پیشنهاد بدی که چه ثانیه هایی از ویدیو رو تبلیغ نشون بده و کجای ویدیو تبلیغ پخش بشه، یا میتونی بذاری که خود یوتیوب تصمیم بگیره و به صورت اتومات تبلیغات در طول ویدیو پخش بشه. معمولا اگر میخوای خودت این تنظیمات رو انجام بدی بهتره به صورت استراتژیک تصمیم بگیری که تبلیغات کجا نشون داده بشه، مثلا در جاهایی که محتوای ویدیوت خیلی جذاب و حساسه تا بیننده نتونه ویدیو رو ول کنه و تبلیغ رو هم ببینه. البته در نهایت یوتیوب خودش جوری که تبلیغات بهینه باشه و بیننده اذیت نشه تعداد و محل نمایش رو بررسی میکنه. یوتیوب میگه تیک تبلیغات خودکار رو حتما بزنید و محل تبلیغات خودکار رو تغییر ندید چون احتمال پخش شدنش بیشتره. میتونید بین تبلیغات خودکار آگهی اضافه کنید. حالا میخوایم ببینیم قوانینی که تا الان بررسی کردیم چه تأثیری روی نمایش تبلیغات و در نهایت درآمدشون داره. یوتیوب برای حفظ کیفیت محتوا و جلوگیری از انتشار اطلاعات نادرست و مضر قوانین سختگیرانه‌ای برای کسب درآمد از ویدیوها وضع کرده. این قوانین بر اساس نوع محتوای موجود در ویدیو درآمدزایی رو محدود یا ممنوع میکنه. مهمترین نکات این قوانین اینا هستن. اولی زبان. استفاده از کلمات رکیک و توهین‌آمیز روی
درآمدتون تاثیرگذاره. کلمات ملایم تأثیری بر درآمد نداره، مثل ناسزاهایی که مؤدبانه تره. اما کلمات قوی تر باعث کاهش درآمد و کلمات خیلی توهین‌آمیز به طور کامل مانع نمایش تبلیغات میشه. مورد بعدی خشونت. نمایش صحنه‌های خشن و خونین هم به شدت محدود میشه. خشونت ملایم و در قالب داستان یا آموزش تأثیری بر درآمد نداره، اما خشونت شدید و گرافیکی باعث کاهش یا حذف درآمد میشه. مورد بعدی هم محتوای بزرگسالانه که محتوای جنسی به طور کلی ممنوعه و حتی محتوای جنسی ضمنی هم باعث کاهش درآمد میشه. مورد بعدی محتوای شوکه کننده. صحنه‌های شوکه کننده، ترسناک و یا آسیب زننده هم میتونه روی درآمد تاثیر بذاره. محتوای شوکه کننده خفیف معمولا مشکل ایجاد نمیکنه، اما محتوای شدید باعث کاهش و حذف درآمد میشه. مورد بعدی هم اطلاعات نادرست و خطرناکه که انتشار اطلاعات نادرست، ترویج تئوری‌های توطئه و تشویق به انجام کارهای خطرناک به طور کامل مانع کسب درآمد از ویدیو میشه. و محتوای مربوط به سلاح گرم هم برای اینکه یوتیوب یا فضای امن برای همه باشه، ویدیوهایی که مربوط به سلاح گرمه و همینطور خطرناک و غیر قانونیه کامل حذف میشه. مثلا ویدیوهایی که نشون بدن چجوری از یک سلاح استفاده کنید، یا ویدیوهایی که خشونت با سلاح رو نشون بدن، و البته ویدیوهایی که فروش یا خرید غیرقانونی سلاح رو تبلیغ میکنن هم ممنوعه. به طور خلاصه برای کسب درآمد از یوتیوب باید محتوای با کیفیت، آموزنده و سازنده تولید کنید که قوانین پلتفرم رو هم رعایت کنه. از استفاده از زبان توهین‌آمیز، نمایش صحنه‌های خشن و جنسی، انتشار اطلاعات نادرست و تشویق به رفتارهای خطرناک حتما خودداری کنید. و این جدول رو به عنوان خلاصه از موارد مهمی که گفتیم حتما ببینید.